موسیقی و نکته ها. امشب طبق وعده‌های قبلی با دکتر صادق فطرت ناشناس مصاحبه داریم. دکتر فطرت ناشناس به عنوان یک هنرمند خوب و شناخته شده همیشه در کشور و خارج از کشور مورد احترام علاقمندان خود بوده. رادیو افغانستان برای ارضای خاطر علاقمندان دکتر فطرت با ناشناس مصاحبه ترتیب داد. آنچه من در بزم شوق آوردم دانی که چیست، آنچه من در بزم شوق آوردم دانی که چیست، یک چمن گل یک نیستان ناله یک خم خانمه، یک چمن گل یک نیستان ناله یک خم خانمه. دکتر فطرت، چه انگیزه شما را واداشت که شما فعالیت‌های هنریتان را، اگر او را آدم بتن نامش فعالیت هنری بانم، از حدود محدود شخصی، چرا فعالیتی که محدود باشه و شخصی باشه بخاطر که فعالیت هنری نیست بده بازم این فعالیتان شما از حدود محدود شخصی و خانوادگی بکشین و به جامعه و رادیو بکشانین، علت و انگیزه چی بوده؟ آقای فارانی در این مورد بدون هر گونه ملاحظه باید حقیقت عرض کنم. در وهله اول به اساس یک اتفاق و تصادف محض با هزار ترس و لرز به رادیو آمد و خواهش اجرای پارچه موسیقی را از راه امواج رادیو کردم و این خواهش ما برآورده شد و باز هم تصادفاً مورد تشویق و ترغیب فراوان شنوندگان قرار گرفت. این موضوع البته تنها مربوط به آمدن من به رادیو و اجرای یکی دو پارچه موسیقی از راه رادیو بود. اما او چیزی که باعث شد هنر سرایندگی را با وجود تمام موانع و جلوگیری اعضای محترم خانواده از این کار ادامه بدم و باز هم ادامه بدم، فقط و فقط برخورد من با یک قطعه شعر سعدی بود. و او کدام شعر است؟ شعری است که صاحب دل به مدرسه آمد ز خانقاه، بشکست عهد و صحبت اهل طریق را. گفتم میان عارف و عالم چه فرق بود، تا اختیار کردی از آن این فریق را. گفت آن گلیم خیش بدر میبرد ز موج، وین سعی میکند که بگیرد غریق را. ببینن گاهی اثر یک قطعه کوچک ادبی تا چه حد در اعماق ذهن انسان نفوذ میکنه و راه و طریق زندگیش تغییر میده. واقعا همین یک قطعه کوچک دایره محدود فعالیت هنری مرا که به خانه و حلقه رفقای محدود بود به دایره بزرگ و بزرگتری تبدیل کرد و امی اقدام چه لذت هایی که مرا نداد و امی طور با چه مشکلات و موانعی که در زندگی مرا مواجه نساخت. به هر حال از روش خود هرگز نادم و پشیمان نیستم و با همین هدف مقدس و مرام بشایبه‌ای که تا حال او را دوام دادیم بعد از این دوام خواهد دادم و در هر موقفی که باشم تا آخرین لحظه دوام خواهد داد. ببخشن شما در موسیقی شاگرد کدام استاد بودین؟ این سوال بکرات از من شده و جواب من هم یکی بوده همیشه. منظور شما اگر از شاگردی در موسیقی ای باشه که ما به طور منظم و سیستماتیک پیش کدام استاد معین و مشخص درس اساسات موسیقی را گرفته باشم، متاسفانه از این افتخار و نعمت محروم بودیم. البته در تمام طول زندگی من همیشه ای آرزو را به دل پروراندیم که استاد داشته باشم، ولی هر وقت و هر بار یا مصروفیت درس و تعلیم و یا مشغولیت های اداری و شخصی و خانگی مانع برآورده شدن این آرزو و خواهش بوده. به همین علت تا امروز اما اندازه واقفیت و آشنایی لازمی که در علم موسیقی باید داشته باشم ندارم. میفهمن شکست نفسی است و نه اعتراف خوب است. کم و بیش معلومات نهایت سطحی و سرسری که فعلا در رشته موسیقی دارم محضاً محصول علاقه افراطی ما به موسیقی و کثرت شنیدن آهنگ‌های مختلف می باشه. البته در پهلوی این عوامل یک عامل اساسی دیگر هم باید یادآوری کنم و این که
زمانی که ما به فعالیت هنری در رادیو آغاز کردم، یک تعداد از هنرمندای گرانمایه در این راه پیش قدمتر از ما بودن. البته گرفتن نامشان برای ما مشکل است، پروگرام نهایت محدود است، به می اکتفا میکنم. برای ما بهترین سرمشق اما زحمت کشی از این هنرمندایی که بودن و فعالیت هنری از اونا، برای ما بهترین سرمشق کار هنری ما بوده و از هر کدامشان منت و دین به دوش دارم. و در قدم دوم باید از او عده هنرمندا یادآوری بکنم که یک کمی بعد از ما در رادیو فعالیت هنری خود آغاز کردن. بله. انعکاس خوب و بد محیط و مردم درباره هنر از این هنرمندا، چی پیشتر بر کسایی که بودن و چی همه کسایی که بعد از ما آمدن، امی انعکاس خوب و بد محیط و مردم درباره هنر از این هنرمندا برای ما و هنرم همیشه آموزنده و قابل استفاده بوده. گویا به این ترتیب این عده هنرمندا هم طور مستقیم و هم غیر مستقیم تا اندازه حقی به گردن ما دارن. چی فکر میکنین دکتر فطرت ها هنرمند میتونه در تخلیقات یعنی ایجادیات و آثار خود تمام ذوق‌ها و سلیقه‌ها را رعایت کنه و در ضمن خاطر تمام هنردوستا را یکسان راضی نگه بداره؟ این سوال شما را نمیتونم با سهولت و در یک جمله کوتاه جواب بگویم. خب طبعا هر هنرمند آرزو داره آثار و تخلیقاتش مورد پسند و تایید اکثریت مردم قرار بگیره. شدت این آرزو گاه گاه به حد میرسه که حدود یک قلمرو معین برای هنرمند تنگی میکنه و میخواه هرچی بیشتر بر عرض و طول تأثیر ساحه هنری خود اضافه کنه. اما متاسفانه موانع زیاده در راه برآورده شدن این خواهش و آرزو وجود داره و ما مختصرا عرض میکنم. اولین مانع اختلاف سطح دانش و معلومات در فن معین و به نتیجه تفاوت در طرز تفکر مردم است. و این امر نهایت طبیعی است. در هیچ یکی از نقاط جهان کشوری را سراغ نداریم که سطح فکری همه مردمشان کاملا یکسان باشه. دوم، موضوع اختلاف و تفاوت سن و سال مردم است در یک جامعه که هر کدام از او تمایلات و نیازمندی های معنوی و ذوقی گوناگون دارند. سوم، مأنوسیت و مألوفیت افراد یک جامعه است به یک نوع خاصی از هنرهای مطلوبشان. آشنا شدن و مرور زمان خو گرفتن چشم و گوش با یک سلسله آثار و مظاهر معین عنعنوی هنری هر گونه نوآوری و نوپذیری را بدعت نامناسب تلقی میکنه و با او از در مخالفت پیش میره. و این موضوع مخصوصا در مورد او قبیل آثار هنری زیادتر مطرح بحث است که برای نقد و ارزیابیشان هنوز معیارها و مقیاسهای ثابت و قبول شده وجود نداره و یا اکثریت مردم به علت فقدان تدریس و تعلیم و یا تبلیغ در امر رشته از او آگاهی ندارن و نظر به امی علل و اسباب مردم به امو آثار هنری عنعنوی و مکرر در مکرر سخت عادت و خو میگیرن و پابند میشن و او را یک امر مسلم فکر میکنن و شما میدانین که خوگری از عاشقی بدتر بود. بالاخره بزرگترین مانع رعایت همه ذوق‌ها و سلیقه‌ها در یک اثر معین هنری عبارت است از موضوع روانی و یا بهتر بگویم جوابگویی عقده‌های مختلفی روحی افراد است. و این موضوع مخصوصا در آغاز قرن ما و شما بیش از پیش کسب اهمیت کرده و دانشمندای زیادی از جهان در صدد تحقیق و تحلیل از او برآمدند. بیاین در این مورد از زیگموند فروید روانشناس معاصر اتریشی کمک بخواهیم. او معتقد است که هنر بروز و تجلی خواهشات و امیال ناکامیاب است که با وسیله مکانیزم‌های مختلف به شکل برتر و تعالی یافته‌تر از جهان معنوی و درونی انسان تراوش میکنه و نقش میگیره. هنر مثل خو و رؤیا وسیله اقناع و ارضای آرزوهای سرکوفته شده و ناکام است. هنرمند با وسیله خیال بافی در دنیای پردامنی از اوهام آرزوها و آمال خود لباس هستی و واقعیت میپوشاند. هنرمند تحت تسلط و سیطره تحت الشعور و یا روان ناخودآگاه خود قرار میگیره و دنیای خیالی خود حقیقت و واقعیت تصور میکنه و امی حالات و تأثیرات روحی او که ناشی از تأثیرات ما فی الضمیر و روان ناخودآگاه او میباشه در آثارش منعکس میشه. از لحاظ روانشناسی پیوندهای مابین هنرمند و هنردوست موجود است. به این نکته توجه داشته باشین که پیوندهای مابین هنرمند و هنردوست موجود است. هنردوست چی بیننده باشه و یا شنونده میکوشه
تا روی خود از او آثار هنری و ادبی سیراب و متلذذ بکنه که آینه ضمیر خودش باشه و دردها و رنجها و شادیهای دلخواه خود در او پیدا کنه و اختلاف آرا و عقاید و سلیقه های گوناگون در مورد آثار هنری هم از همینجا نشأت میکنه و به وجود میاد. مثلا بسیاری از پارچه های بوده که ما برای زو پیش بینی کردیم که شاید این پارچه سوکسی زیاد در مابین جامعه و مردم پیدا بکنه، لکن متاسفانه خلاف توقع ما او هیچ سوکسی نیافته. ولی برعکس پارچه های دیگه بوده که ما برای زونا چندان توقع و انتظار نداشتیم اما سوکسی پیدا کردن. اینجا درک ذوق مردم و سلیقه مردم این بسیار زیاد مهم است و ضمناً با عقده‌های از اونا، با عقده‌های روانی از اونا جواب گفتن این مهم است. اینا در هر اثری که این جواب بهتر و مثبت‌تر داده شده باشه، اما پارچه و اثر هنری سوکسی بیشتر پیدا میکنه. خوب آقای دکتر فطرت، عقیده‌تان در مورد هنر برای هنر و هنر برای مردم چیست؟ شما معتقد و پیرو کدام اصل هستید؟ اگرچه به خود هرگز صلاحیت و بضاعت قضاوت و تفصیل در این گونه مسائل دقیق علمی و فنی را نمی‌بینیم، اما برای که سوال شما را به جواب نگذاشته باشم با تمام قصور علمی و نارسایی افاده خود به عرض میرسانم. بله. در طول تاریخ بشری ممکن است همه فنون ظریفه یا هنرهای زیبا به چند مقصود به کار رفته باشه. اول هنر برای تفریح و تفنن شخصی و یا یک عده کوچک خانواده و یک تعداد افراد مربوط به هم، و این شکل هنر را از جوامع اولیه بشری تا امروز میتونیم سراغ بکنیم. دوم هنر برای به جا آوردن مراسم مخصوصی، چه مراسم مذهبی باشه و چه مراسم برای تجلیل یک حادثه معینه، و این شکل هنر باز هم به یک لحاظ شبیه است به حالت چیزی که در اول گفتم، زیرا در اینجا هم عده افراد محدود و بیشتر ارضای نفسی خود هنرمند و تمتع یک عده محدودی را در بر میگیره. طور مثال مثلا سرودهای معین در یک معبد و یا رقص و آوازخوانی بعد از به دست آوردن یک شکار چرب و نرم قبایل ابتداییه و اینا. خب در این هر دو حالت متذکره هنر هنوز به شکل محدود مانده و شکل عمومیت به خود نگرفته و بحث در او زائد از موضوع ما و شماست. سیوم هنر برای هنر است. پیروای این مکتب یک سلسله موازین و معیارهای را اساس فعالیت قرار میتن. اینها در قید مفیدیت و یا غیر مفیدیت آثارشان نیستند. به عقیده اینها هر امر به قلمرو هنر حق ورود و دخالت داره و برای معتقدان این مکتب تنها چگونگی آثار هنری مطرح بحث است، نه ای که در چی باب و چرا کار کرده است. پیروای مکتب هنر برای هنر شعار دارن به این معنا که مفید بودن و یا در بند اجتماع بودن ارزش هنر از میان میبره و هنر معبودی است که باید او را برای خودش پرستش کرد و هیچ گونه جنبه مفید یا اخلاقی را به او نباید داد. هنر هیچ گونه مفیدیت نداره و اگر داره یگانه فایده هنر زیبایی اوست، مثل مناظر زیبا در راههای سرسبز، آبشار خروشان، چهچه پرندگان و غیره و غیره. به این ترتیب پیروای هنر برای هنر اول از همه کمال شکل و فرم را تأکید میکنه، چه در ادبیات باشه یا نقاشی، پیکرتراشی باشه و یا موسیقی. بله. دوم عدم دخالت احساسات و عدم توجه به آرمان و هدف خاص اجتماعی و غیره. این موضوع مخصوصا در موسیقی کلاسیکی هندی نزد یک عده پیروان هنر برای هنر با یک تحجر و تعصب عجیب تأکید میشه. اینها بیرون شدن از چارچوب و فرم معین یک راگ را، مخصوصا اگر از طرف یک خواننده کلاسیکی صورت بگیره، یک نوع بدعت نابخشودنی میپندارن. بله. و متخلف از این قواعد استثناء ناپذیر فوراً به مذهب موسیقی تکفیر میکنن. خب از این جمله معترضه که بگذاریم، عکس العمل در مقابل این گونه آثار است که مشاهده کنندگان یا شنونده ها اگر واقفیت و آشنایی لازمی با اساسات و موازین عمو قبیل آثار داشته باشه، در این صورت نوع کیفیت هنری را در او یافته و از این دریافت خود احساس لذت میکنن. اما این دریافت ها طوری که گفته شد صرفاً بر مبنای نظریه زیباشناسی و چوکات های معین عنعنوی زو قابل تحلیل و بررسی است.
بله. و نظریه قانع کننده دیگه وجود نداره که چرا مثلا یک پارچه موسیقی از یک پارچه دیگه موسیقی مطبوع تر است و یا چرا تسلسل و توالی بعضی آهنگای موسیقی رضایت بخش و مؤثر و منطقی می نماید، در حالی که تلفیق و ترکیب بعضی آهنگای دیگه ملال انگیز و خستگی آور است. صحیح، مهربانی کنین. خلاصه ای که پیروای مکتب هنر برای هنر خود هنر اصل و معبود قرار داده و هر نوع اصل مفیدیت و سایر ارزش‌های اجتماعی، اخلاقی و معنوی را فدای فرم و شکل ظاهری هنر میکنه. چهارم ازی هنر برای امرار معاش و تأمین معیشت محض است. گمان کنم این اصل نیاز به تشریح نداشته باشه. خود شما میدانید که پیروی از این اصل شاید به اساس یک نوع اجبار، خواه ارثی باشه و یا جریان اتفاقی زندگی صورت گرفته و هنرمندان را وادار به فعالیت هنری کرده باشه. شاید در بین این قبیل اشخاص عده‌ای باشند ولو محدود و انگشت شمار که برای هنر غیر از او که او را وسیله امرار معاش خود قرار دادن ارزش بالاتری هم قائل باشه و در عین زمان نظری هم به اطلاع و ارتقای هنر داشته باشه و همچنان توجهی برای ارضا و اقناع ذوق مردم هم داشته باشه. هنرمندای اجیر هم میتونیم در امی کاتگوری بیاریم. به هر حال تفصیل در این موضوع باز هم خارج از بحث اساسی ما و شماست. بعض برسانم که هنر مثل تمام خصوصیات زندگی انسان، زاده اجتماعیت انسان و قواعد اساسی تشکیل جامعه و بشر شدن بشر است. بله. به عباره روشن‌تر، هنر فریاد نیرومند جمع است و از همین سبب وظیفه داره که در خدمت مادر خود یعنی جمع و جمع هم جمع‌ترین جمع ها باشه. بسیار نظر خوب است. در غیر از او دیگه هنر به یک شاخه میمانه که از درخت کنده شوه، این شاخه به زودترین فرصت خشک میشه و فاسد میشه. بله. ولی اگر در راه خدمت به مادر خود یعنی همو جامعه به کار بفته، فرزند حلالی است و ترقی و تکامل نصیبش میشه. در مورد موسیقی به طور مشخص باید عرض شود که نقش موسیقی به خاطر لطیفترین ضربات و تماس او با روح بشر از تمام هنرهای دیگر نقش برجسته اجتماعی پیدا میکنه. بله. و از همین لحاظ در سرنوشت ملت ها سهم ارزنده و قاطع داره. بنابر همین اهمیت است که دانشمندای علوم و هنرهای مختلفه یک صدا میگن که اگر خواسته باشن که یک ملت به تباهی سوق بتن، دیگه هیچ کاری نکنن، فقط آرام و بی صدا موسیقیشان سخیف و بی‌مایه بسازن و به دست عناصر بازاری و عامی و نادان بدن. نظر بسیار مثبتی است. برای که هنرمند از راه هنر خود خدمت شایسته به مردم و جامعه خود کرده باشه، باید با فرهنگ خود آشنایی کافی داشته باشه. بله. بر نیازمندی های مادی و معنوی و روحی افراد جامعه خود آگاه باشه. ممکن است ملاحظه کرده باشن یعنی در اینجا آگاهی و شناخت کافی هنرمندها و شعرا و نویسنده ها مخصوصا با فرهنگ خود امر لازمی است. بله. تمام هنرها و موسیقی هم در قطار نخست از او یک نوع عکس‌العمل عاطفی و ذهنی هنرمند است در برابر حوادث محیط دور و پیشش. به هر اندازه‌ای که هنرمند در ترسیم و تمثیل این حوادث از صدق و صفا و صمیمیت و جرأت و شهامت کار گرفته باشه، تخلیقاتش به همون اندازه اصیل‌تر، مؤثرتر و قابل نفوذتر خواهد. واضح است. بله. هنری که به طور صادقانه و بی‌شائبه و غرض از یک زمینه روحی برمیخیزه، در شنونده و بیننده حالات روحی خاص را القا میکنه. هنرمندی که از دانش مقتضی و نسبی برخوردار و در عین زمان با شرایط فرهنگی و اجتماعی قلمرو زیست خود آشنا باشه و با تمام وجود و احساس و عقیده در خلق اثر هنری خود دخالت داشته باشه، خواهی نخواهی به نیازهای جامعه تر و عمیق‌تر مردم خود پاسخ گفته میتونه. موسیقی را مثال میگیریم. در مابین آهنگا و اصوات پیهم متوالی موسیقی اصواتی هست که عناصر وجود ما را به جنبش میاره و در اعماق ذهن و وجود ما و شما تنین میندازه و اکثر خواسته های روحی و معنوی ما را ارضا و اقناع میکنه. ما با این عقیده پیروای اصل هنر برای هنر مخالف هستم که میگن یگانه فایده هنر زیبایی فرم و شکل ظاهری از اوست و نباید در بند مفیدیت اخلاقی و اجتماعی از او بود. یا با عقیده یک تعداد اشخاصی که فکر میکنن هنر، یا واضحتر بگویم زبان هنر موسیقی، بجز مرا میبته با چنگ و با نیبته از اظهار چیز دیگه عاجز و ناتوان است. و یا به قول سالیوان نویسنده معاصر آیرلندی که میگه هنر جز رمز و راز ناچیز و جزئی چیزی نیست
و اضافه میکنه که ما بیگمان از یک اثر هنری لذت میبریم ولی نمیتونیم او را با نیازهای فیزیولوژیکی و بیولوژیکی انسانها نسبت بدیم. فکر میکنم ارزش و تاثیر هنر و مخصوصا شعر و موسیقی بالاتر و بیشتر از این چیزی که اینا عقیده دارن باشه. که چی صفات را شما برای هنر خوب و هنرمند خوب لازم میدانید؟ صفات را که شما باید اطلاع آقای فارانی در جریان تاریخ هنری این موضوع را ما شما به صراحت و وضاحت ملاحظه میتونیم بکنیم که آثار هنری متوسط و ادنا دیر نمیپاین، میآین میروان و دیگه یاد هم از اونها نمیشه. از همین سبب است که میگن هنر متوسط پذیر نیست. تنها آثار هنری عالی است که مثل ستاره های ثابت در آسمان هنر باقی میمانند و تا عمر دارن میدرخشن. ممکن است سوال کنین که زیبایی یک اثر هنری ده چگونه باید تشخیص بدیم و درک بکنیم. یکی از تعریف هایی که برای تشخیص زیبایی میکنن ایست که زیبایی عبارت است از تجانس و تناسب و هم آهنگی اجزا و اعضا در یک اثر ادبی و هنری. اگر تمام اجزای یک اثر هنری در مجموع با ساختمان روحی ما تناسب و توافق حاصل کرد، حس خوشی و انبساط خاطر در ما پیدا میشه و او اثر ما شما زیبا میگیم. و برعکس اگر اجزای یک اثر هنری با هم تناسب و هم آهنگی نداشته باشه، ما از دیدن یا شنیدن از او مشمئز میشیم و منزجر میشیم. در اون صورت او را یا اثر زشت میگیم یا حداقل در مقابلش بی تفاوت میمونیم و تیر میشیم. بیشتر عرض کرده بودم که هنر چی به شکل شعر و ادب و چی به یکی از اشکال فنون ظریفه عبارت از عکس العمل عاطفی و ذهنی هنرمند است در برابر حوادث محیط زندگیش. گویا به این ترتیب مجموعی آثار هنری و ادبی که در طول تاریخ یک ملت به وجود میآیند حیثیت فهرست حوادث و شیوه زندگی و تمدن و اندیشه ها و آرزوهای از اون ملت داره. از همین جاست که گفتن هنر یک ملت آینه افکار و طرز زندگی از اوست. پس به این اساس هر قدری که در آثار هنری از طرف هنرمند کمال صفا و راستی، تعمق و دقت نظر و رقت احساس و عواطف هنرمندانه به کار رفته باشه، همینطور شرایط فرهنگی و محیطی خود هنرمند به وجه احسن منعکس نموده باشه، به اما اندازه تخلیق هنری پرمایه و جاودان خواهد. بله. هنر خوب نباید تنها وسیله سرگرمی و تفنن باشه، طوری که پیشتر هم گفتم برای شما، بلکه باید نقش باردی در تلطیف احساسات و عواطف مردم و در بلند بردن سطح فکری و فرهنگی جامعه داشته باشه. اثر هنری خوب و اصیل باید به پیشرفت کمال معنوی انسان کمک بکنه. آثار عالی هنری باید انسان را از بلا تکلیفی در یاوگی و ظلمت مایوسی و بندهای اوهام جان فرسای زندگی رهایی ببخشه و باعث حرکت از او به طرف معنویت های ممتاز انسانی شود. با عقیده ما برای تشخیص اثر خوب از آثار متوسط و ادنا باید یک سلسله موازین و معیارهای هم در دست باشه چه در غیر از او یگانه وسیله شناخت آثار رأی و سلیقه شخصی خواهد بود که طبعا اعتماد به او مشکل و بعضا ناممکن است. البته در اینجا منظورم این نیست که ذوق و سلیقه شخصی هیچ اعتبار نداره، هرگز. مقصود ما ایست که اگر ذوق و قریحه و سلیقه فردی را در تشخیص و درجه بندی یا تصنیف بندی آثار هنری یگانه ملاک و مقیاس قرار بدیم، این موضوع مخصوصا در جوامع رو به انکشاف که تعداد بیسوادها و کم سوادها در او زیاد است، سخت به ضرر و انحطاط فرهنگی می انجامد. برای که فهم و درک هنر هم به ذات خود یک هنر است و باید او را به مردم آموخت. از همین جاست که شاعر با تجربه تلقی که از محیط و مردم خود داشته از سوز دل گفته که وای بر جان سخن گر به سخندان نرسد، و یا شکوه و درد دل ابوالمعانی بیدل از نادانی و بیهنری محیط خود که میگه اینجا سخنها داشتم از دستگاه علم و فن بیدل، با خاموشی یقینم شد که پر بیهوده میگفتم. آمدیم در مورد هنرمند خوب. باید عرض کنم که در این مورد ما با عقیده شوپنهاور کاملا هم عقیده است. شوپنهاور نویسنده ها را به شهابها، سیارات و ستارگان ثابت تشبیه کرده. گروه اول یعنی شهابها مثل شهاب میاین که تنها تاثیر زودگذر پدید میارن، متوجه میشن، فریاد میزنن نگاه کنن. او وقت درخشش در یک چشم بر هم زدن
برای همیشه ناپدید میشه. بله. گروه دوم همون نویسنده هایست مثل کواکب سیار هستن که بیشتر زندگی میکنن و چون به ما نزدیکتر هستن درخشش خیره کننده تر دارن. اما اینها نیز اعتبار خود از دست میده برای ازی که نورشان اکتسابی و از منبع دیگر قصد شده می باشه. بله بله. تنها دسته سوم یعنی ستاره های ثابتی که خودشان به ذات خود منبع و سرچشمه نور هستند تغییر ناپذیر در آسمان ایستادند و با نور خود می درخشند. منظر از اونا با تغییر دیدگاه ما و شما هیچ وقت عوض نمیشه. نورشان دیر زمانی میخواد تا به ما برسه ولی در عوض جاودان میمانه. عقیده ما در مورد هنرمند خوبم همیست. هنرمند خوب باید بر یک زمینه سفت و محکم هنری بر پای خود استاد باشه. یک اثر هنری با ما از چگونگی ارتباط بین هنرمند و چیزی که او را احاطه میکنه سخن میگه. ما میتونیم با ملاحظه یک اثر هنری او را تحلیل بکنیم و تفسیر بکنیم و از این راه در مورد حالات روانی هنرمند، در مورد زندگی معنوی و طرز تفکر هنرمند و همانطور در مورد اجتماعی که او یک عنصر از اوست و بالاخره در مورد زندگی به طور یک کل به یک سلسله نتایج میرسیم. تمثیلات و انعکاسات با وضاحت و صراحت به عمل آمده باشه، صانع از او و آفریننده از او یک هنرمند خوب است. در تعریف تربیت گفتن که تربیت یعنی ایجاد تغییرات مطلوب در افراد. این کار نباید بکنیم که در پهلوی یک سلسله عوامل دیگر هنر هم نقش برجسته در تربیت افراد دارد. هنرمندی که آثارش در تربیت معنوی و روحی و ذهنی افراد جامعه اثر مثبت بگذاره، هنرمند واقعی است و رسالت خود در برابر مردم خود و در برابر جامعه خود به جا آورده. در مورد انتخاب شعر و تصنیف و کمپوز خوب عقیده شما چیست؟ سوال جالب و مفید است، اما چون پروگرام شما حوصله و گنجایش صحبت بیشتر و مخصوصا صحبت بسیار دقیق نداره، اگر گفتارم در این مورد مختصر و بسیار علمی نباشه معذرت میخوایم. یک پارچه موسیقی که ما و شما هر روز از خلال امواج رادیو میشنویم متشکل است از چند جز. اولین جز از او و باید بگویم مهمترین جزش عبارت از آواز خواننده است. جز دوم شعر و تصنیف است، جز سوم طرز و آهنگ است و جز چهارم ضربات متوالی آهنگ که او را به اصطلاح موسیقی تال و لی میگن. طوری که تذکر دادم آواز مهمترین عنصر یک قطعه موسیقی است. اگر خواننده با آواز طبیعی خود کیفیت لازمه را ایجاد کرده نتانسته و به اصطلاح چنگ به تارهای دل نزنه، شعر و آهنگش هر قدر عالی هم باشه اغلب جلب توجه شنونده به خود نمیکنه. از این خاطر مهارت و زحمتش در موسیقی معمولا به هدر میره و به خدمت این قسم سراینده ها باید به زبان شاعرانه عرض کنم که راه در دل خوبان به زور نتوان کرد. واقعا گفتی شیرینیست راه در دل خوبان به زور نتوان کرد. عنصر دوم یک پارچه موسیقی را شعر و تصنیف گفتیم. در شعر چه شعر کلاسیک باشه و یا شعر نو باز هم زیبایی مطرح است، یا زیبایی شکل و فرم و کلمات رنگین و یا زیبایی مفهوم و معنا. اگر هر دو جنبه در او مد نظر گرفته شده باشه نور علی نور. در غیر از او شعر و تصنیف یکی از دو صفات حتما باید دارا باشه. بسیار خوب، از این معلوماتتان تشکر. حالا به اجازه شما یک آهنگ شما را که مطلعش است فکر میکنم باز پیرانه سرم عشق تو آمد در یاد من انتخاب میکنم، اگه اجازهتون باشه میشنویم. با کمال میل، از دوست هر چی رسد نیکوست.
اگه باز هم از شما خواهش کنیم قبول میکنین؟ بفرمایید. یعنی بر ما کدام فکاهی به یاد داشته باشین بگوین. خب در این لحظه تو چیزی خاص یک فکاهی درسته که واقعا قابل خنده باشه به یادم نخواهد آمد، مگر
من یک فکایی رو برتان میگم که مربوط به هنر است، باز هم مربوط به موسیقی است. نام تانسین یقینا شما شنیدین. بله. خواننده دربار جلال الدین اکبر، پادشاه سوم سلطنت مغولیه بود و بسیار معروف بود. یک روز دوست همین تانسین از تانسین خواهش کرد که همیشه به دربار میری و این دبدبه و شکوه درباری رو به چشم خود میبینی، اجازه بده یک روز ما هم همین دبدبه و کوکبه رو به چشم خود ببینیم. خب این تانسین برش میگه که تو از آلات ساز هم چیزی رو بلد نیستی و خواندن هم نمیفهمی، ما به چی عنوان تو رو اونجا ببرم؟ خب این گفت به هر عنوانی که باشه، یک آلاتی که بسیار نواختنش ساده باشه برای مبته. تانسین فکر میکنه و بالاخره تجویز میکنه باشه که خب درست است، بیا خیلی میبرمت، هارمونی رو به دستت میتم و خودت امی 3 کلکه یا 3 انگشته بر 3 پرده ازو بر 3 سر زبان و پکه زده دیگه شور نخوری مگر حرکت نتی دستای از جایش که خراب میشه. خب قبول میکن، به دربار میرن و کنسرت شروع میشه و این هارمونی رو میگیرن رفیق تانسین و امی 3 انگشت خود بر 3 سر و 3 پرده همطور میمانه و پکه زده میره. بله. خواندن چی میشه؟ خب بالاخره این موضوع قدر دوام میکنه و رکود و جمود از این قدر دوام میکنه که پادشاه ملتفت میشه. بله. جلال الدین اکبر وقتی کنسرت خلاص میشه این نفر پیش خود میخواد که رفیق می تمام کسایی که می نواختن و می خواندن دستایشان بالا و پایین و راست و چپ می دوید، کلکایشان می آمد و بالا می رفت و پایین می رفت. از خود به یک جایی به موسیقی پرده میخکوب بودی چطور چه قسم تحلیل میکنی موضوع. این دید که والا خمار خو باختی، حریف از دست نده. فورا شروع کرد گفت اتور است که این رفیقای ما نویاد هستن و ناشیستند از ساز و نواختن و اینا سرگردان پشت سر میگردن، اما ما سر یافتیم، ما 3 سر یافتیم، اونا را دست خود ما نمیخوایم که دست خب در آخر با شنونده‌های محترم خداحافظی میکنم و از ریاست رادیو افغانستان تشکر میکنم که برای من فرصتی مصاحبه را دادن. از شما تشکر.